درود و وقت بخیر خدمت همگی، امیدوارم حالتون عالی باشه. تو جلسه امروز میخوایم بریم سراغ رگولاریزیشن و ببینیم چی کار میخواد برای اون انجام بده، اصلا چیه، چی کارا میکنه و از این حرفا چیا بلده انجام بده. ولی قبل از این که بریم به این مفهوم بپردازیم، ما نیاز داریم یک سری از حالا مفاهیم اولیه‌ای که توی ماشین لرنینگ هست و مربوط به عملکرد مدلتون هست رو با هم دیگه بررسی کنیم، اونا براتون جا بیفته و بعد بریم سراغ این که ببینیم رگولاریزیشن چیا بلده، چی کارا برامون میکنه. خب من برم صفحه رو شیر کنم. خب بهم بگید صفحه رو دارید یا نه و دوستوان داشته باشید. خب خیلی عالی. من تصویر خودم رو هم میبندم که خب بهتر باشه. بریم و حالا ببینیم چه خبر جلسه امروز. خب ما زمانی که داریم یادگیری رو انجام میدیم، حتی تو حالت عادی که شما دارید یه چیزی رو یاد میگیرید، یه سری اتفاقا براتون میفته. مثلا شما فردا امتحان دارید، امروز میشینید درس میخونید. خب اون حالا درسی رو که میخونید قرار یاد بگیرید دیگه. اون یادگیریتون ممکنه خیلی افتضاح باشه، اصلا چیزی یاد نگیرید، ممکنه خیلی خوب یاد بگیرید و ممکنه برید درس رو حفظ کنید، بیش از حد حساس بشید روی جزئیات اون حالا درسی که قرار مثلا فردا امتحانش رو داشته باشید. مثلا در نظر بگیرید فردا امتحان ریاضی دارید. خب یه نفر زیاد خوب نمیخونه، یه نگاه رو کتاب میکنه، خب این عمل کردش قطعا متفاوته، یادگیریش به یه نفر دیگه است. یه نفر خیلی خوب یاد میگیره، مثالای مختلفی حل میکنه و اگه الان دیگه سوال جدید بهش بدن، مثلا یه معادله جدید بدن، میتونه حل کنه. یه نفر میره کل جزوه رو با جزئیاتش حفظ میکنه، صورت سوالا فکر کنیم مثلا امتحان معادلات دیفرانسیل داریم، معادله ها و جواب ها رو حفظ میکنه. خب درسته خیلی حساسیتش توی یادگیری بالاست، بچه‌ها خیلی فکر کنیم خیلی خوب یاد گرفته، اما قضیه چیه؟ همون اتفاقی که احتمالاً دیدید، اگر اعداد سوال حتی تغییر کنه دیگه نمیتونه پاسخگو باشه. خب دیگه نمیتونه به درس خوب جواب بده. خب یعنی سوالات عوض میشن دیگه، اون عملکردش خوب نیست. ما دقیقاً توی ماشین لرنینگ هم همین تعاریف رو داریم. خب یه زمانی هست، همون رگرشن رو در نظر بگیرید، ما اومدیم یه خط رو روی داده هامون فیت کردیم. خب اگه مثلا تو عکس اول سمت چپ نگاه کنید، به طور حقیقی و واقعی خیلی خط هامون ممکنه زیاد باشه و نمیشه گفت که این مدل، این خطی که روی داده هامون فیت شده، خیلی خوب یاد گرفته. حالا چشمی هم که نگاه میکنیم این اتفاق نیفتاده. به این اتفاقی که توی یادگیری میفته میگیم underfitting. زمانی اتفاق میفته که بی‌دقتی مدل زیاده و خوب عمل نمیکنه. خب یه زمان هست مدلمون نسبتاً داره خوب عمل میکنه، خوب داده ها رو یاد گرفته، درسته که خطا داریم ولی اون بی‌دقتی یا خطا اون زیاد نیست. به این میگن بالانس. یه چیز دیگه هم میگن، اون چیه؟ ویل فیت. این هم شاید شنیده باشید، یا گود فیت. خب حالا ممکنه هر کسی یه چیز رو بهش بگه. یه زمانی هم هست مدل کاملاً داره روی داده ها فیت میشه، مثل اینجا که دارید میبینید، داره تمام اون حالا سعی میکنه روی تمام نقاط یا پوینت ها فیت بشه و یه جورایی میشه گفت اکوریسیمون 100 میشه یا ارورمون 0 میشه یا خیلی نزدیک به این اعداد خواهد بود. خب این موقع
اوورفیتینگ رخ داده. خب توی فارسی هم به اوورفیتینگ میگن بیش برازش و همین. خب ممکنه بشه نمیدشه. خب بیاریم ببینیم که این حالا فعلا یه چیز نسبی یاد میگیریم، ولی هرچی که جلو میریم روشون عمیق‌تر میشیم روی مفاهیم، بنابراین نگرانش نباشید. خب بریم ببینیم چه اتفاقی افتاده. ارور ما، ارور کلی که داریم، خب برابر با جمع یک سری از چیزها، خب میگیم برابر با جمع واریانس به علاوه یه بایاس به توان دو به علاوه یه دونه ارور. خب اوکی، ارور کلی ما جمع ایناست. حالا هر کدوم از اینا چیه؟ بایاس در اصل اون بی‌دقتی مدل رو میگن، خب عدم دقت رو میگن. واریانس هم به اون حالا اینجوری میگیمش، اگر اون مدل ما با یه مجموعه داده متفاوت ترند بشه، بیایم حالا تخمین بزنیم چقدر تغییرات میبینیم. یعنی که ما مدلمون با یه مجموعه ترند شده، با یه مجموعه داده ترند شده، خب حالا اومدیم ایوالویتش کردیم با یه مجموعه تست متفاوتی، اینجوری بگیمش بهتره. خب به این تفاوتی که رخ میگیده میگن واریانس، به این اختلافی که این وسط وجود داره میگن واریانس. حالا توی تصویر نگاه کنیم اینجا، اینو میبینید، احتمالا یاد اون سیبلای دارت میفتید، در نظر بگید دارید تیر اندازی میکنید به سمتشون. خب حالا نگاه کنید، زمانی که شما واریانس بایاستون کمه، پایینه، و واریانستون هم پایینه، داده هاتون توی یه نقطه متمرکز شدن، میبینینشون؟ خب ولی همینجا اگر شما بایاستون پایین باشه، یعنی لو بایاس داشته باشی، و واریانستون بالا باشه، پراکندگی داده هاتون به صورت منظم خیلی زیاده. خب میبینید داده هاتون از هم دیگه پراکنده شد. و اگه شما چون این زمانی که این اتفاق میفته میبینیم که اوورفیت شده مدلتون، یعنی مدل همون حالا بگیم داده ها رو حفظ کرده، داده های ترین رو. ولی نگاه کنید زمانی که بایاس بالا دارید، های بایاس دارید، خب و از طرفی واریانس پایین دارید، لو واریانس دارید، نگاه کنید داده هاتون توی یک قسمت متمرکز شدن که اون حالا یک عملکرد خوبی هم نیست. خب این زمان شما دچار آندرفیتینگ شدید. خب و اگه تو همین موقعیت، یعنی بایاس بالا، شما واریانستون هم افزایش پیدا کنه، اون حالا چی میگن، پراکندگی داده ها، پوینت ها رو دارید میبینید که زیاد شد. خب شما چون مجموعه فعلا حالا با واریانس و بایاس کار دارید، قرار مجموع اینها به شما ارورتون رو بده، باید یه تعادل خوبی بین اینها ایجاد کنید. خب بهش میگن مصالحه، ترید آف. خب حالا جلوتر همه اینا رو بررسی میکنیم متوجه میشیم. و اینجا یه ترم ارور هم دارید. خب به این ترم ارور میگن خطای غیر قابل کاهش یا ایردیوسبل ارور. خب حالا این چیه؟ این خطاییه که شما هر چقدر روی مدلتون کار کنید، یه مدل خوب داشته باشید، در نهایت خب باز هم این ارور رو دارید. حالا این از کجا
نشأت میگیره این اروره. ممکنه که خطای انسانی تو زمان مثلا جمع‌آوری داده ها باشه، نویز داشته باشید یا چیزهای این شکلی، این ارور رو برحال دارید. خب بریم جلوتر همه اینها رو با هم دیگه بررسی کنیم ببینیم چه اتفاقی داره میفته. مدل رگرشن رو دارید میبینید اینجا که یه دونه خط اومده روی داده های ما فیت شده. خب ما میدونیم که فرمول خطمون WX به علاوه B. این رو از قبلا هم میدونستیم. حالا من گذاشتم W1X به علاوه B. خب ما میدونیم اینجا دوچار underfit شدیم. خب و زمانی که این اتفاق میفته بایاس بالایی داریم. های بایاس رو داریم. خب به تصویر دوم نگاه کنید. یه خط الان دیگه منحنیه اینجوری. یه منحنی روی داده هامون فیت شده. این منحنیه چیه؟ در اصل ما چی رو پیاده سازی کنیم به این میرسیم؟ کدوم مدل هاست؟ یادتونه؟ کدوم نوع رگرشنه این؟ بگید. خب دقیقا درجه دوم پولینومیال رگرشنه که حالا اینجا درجهش دو. نگاه کنید مدل ما هست W1X به علاوه W2X2 به علاوه B. اینجا الان دقیق تر مدل ما روی داده هامون فیت شده. خب و میگیم حالا چیزهای مختلف میتونیم بهش بگیم، جاست رایت یا حالا مثلا گود فیت، هر چیزی میشه گفتش. خب مدل سوممون رو نگاه کنید چه اتفاق افتاده. اومده از درجه بالاتری از پولینومیال استفاده کرده که خب ما میدونیم دیگه اینجا W X به توان 4، خب درجه پولینومیالمون هم 4. خب چه اتفاق افتاده؟ W1X به علاوه W2X2 به علاوه W3X3 به علاوه W4X4 و به علاوه یه دونه B، اون مدل رگرشنیه که ما داریم، پولینومیال رگرشنیه که ما داریم. خب نگاه کنید توی تصویر، منحنی ما دقیقا آمده روی داده هامون فیت شده. خب فکر کنیم اینجا مثلا یه داده بود. خب و دارید میبینید دیگه کاملا روی داده هامو قرار گرفت. اینجا ما اوورفیت رخ داده برامون و واریانس بالایی داریم. خب حالا نگاه کنید چه اتفاقی، بیم یه جور دیگه هم به مسئله نگاه کنیم. خب ما توی شکل دومی که داریم میبینیم، خب اگر چی شده؟ به این نمودار چی میگن که دقیق فیت شده؟ خب زمانی که این اتفاق میفته، خب شما اوورفیت دارید دیگه، بیش برازش دارید. خب اینجا هم آوردیمش که ما اوورفیت داریم. خب و حالا اون مدلی هم که استفاده کردیم پولینومیال درجه 4 بوده که این اتفاق افتاده. خب برگردیم سر همون قضیه قبلی. الان شما دارید میبینید دیگه اون پولینومیال درجه 2 رو داریم میبینیم، خب که نمودار نسبتا خوب روی مدلمون فیت شده، جاست رایت داریم یا گود فیت رو داریم. خب نگاه کنید اینجا شما اگر یک داده تست جدید به مدلتون بدید، خب زیاد به هم نمیریزه. چرا زیاد به هم نمیریزه؟ چون قرار نیست کاملا روی اون پوینت ها بره فیت بشه و کاملا اونها رو پیدا کنه. خب به خاطر همین به این میگن یک جنرالیزیشن خوب، یک چی بهش میگن، عمومیت خوب. خب این دقیقا همون مثاله که شما ریاضیتون رو خوب خوندین، مثالای مختلف رو دیدید و حل کردید. خب
خب اگه سوال جدید توی امتحان بدن، شما زیاد به هم نمیریزید. خب سعی میکنید حلش کنید. ممکنه یکم خطا داشته باشید، ولی خب ممکنه هم نه، کاملا صحیح جواب بدید سوال. ولی زمانی که شما اورفیت دارید، خب مدلتون دقیق رفته روی پوینت های دادتون فیت شده، خب دیگه اینجوری نیست. اگه یک داده جدید وارد مدلتون بشه، عملکردش به هم میریزه و خوب عمل نمیکنه و یک خطای بالایی خواهد داشت. خب و دیگه اون جنرالیزیشن اینجا زیر سوال میره. مدل خوبه که جنرالیزیشن خوبی داشته باشه، یعنی نسبت به داده های جدیدی هم که میبینه بتونه عملکرد خوبی داشته باشه. خب ببین، حالا ما ریگرشن رو دیدیم، توی کلاسیفیکیشن هم این اتفاق رو ببینیم. خب چه تصویر اول دارید؟ ویژگی X1 و X2 رو میبینید و حالا دوتا کلاسی که داداش مشخصه با دایره و ضرب دار و حالا با اون خط مستقیم بنفش رنگ از همدیگه جدا شدن. خب خب اون خطه، اون مرز تصمیمتون، decision boundaryتون، فرمولش هست، یه خط دیگه فرمولش هست W1X1 به علاوه W2X2 به علاوه B. خب این چون خطیه این اتفاق میفته دیگه، حواسمون به اینم هست. خب و حالا این هم اون حالا مرز تصمیم. در نظر اینجا اگه نگاه کنید، خب ما خطای زیادی داریم بین تقسیم داده هامون. خب الان نگاه کنید، 6 تا مثلا دایره رو اومده ضرب در تشخیص داده، خب و حالا 2 تا ضرب در هم اومده جزء دایره ها کلاس بندی کرده. بریم سمت راست این تصویر رو هم نگاه کنیم. خب قبل از این دیگه ما الان بلدیم این آندرفیته، چون اونقدر عمل کرده خوبی نداره. ولی تصویر سمت راست رو نگاه کنید، اومده به جای این که از یه دونه خط مستقیم استفاده کنه، از یک منحنی استفاده کرده و دوتا کلاس داده ها رو از همدیگه جدا کرده. نگاه کنید اصلا توی ضرب درها خطا نمیبینی و فقط دوتا دایره به اشتباه ضرب در کلاس بندی شدن. خب حالا ما میدونیم یه مقداری از خطا رو همیشه داریم و مشکلی نیست. خب اگر نگاه کنید اینجا اومده، خب به خاطر اینکه اون منحنی رو به دست بیاره از حالا مثلا درجه 2 استفاده کرده. آره خب از پولینومیال درجه 2 استفاده کرده که دارید میبینید فرمولش رو اینجا. خب اینجا ما نسبتاً خوب فیت شده مدلمون، جنرالیزیشن داریم و خب همه چی گل و بلبل. ولی اینجا رو نگاه کنید بچه‌ها، میخواسته این دوتا کلاس رو از همدیگه جدا کنه، با یه جوری جدا کرده. اون مرز تصمیم رو نگاه کنید، یعنی یه کمی این ور اون برترشه همه چی میریزه به هم. خب اومده کاملا داده های حتی اون دوتا دایره رو هم جدا کرده و کاملا این دوتا کلاس رو از همدیگه جدا کرده. قبول دارید اینجا دقتتون، اکوریسیتون 100%ه توی فارس ترینتون؟ خب ولی اگه شما داده جدیدی مدلتون ببینه، خب مثلا یه دادای تستتون، مثال میگم، خب ضربه درهای مثلا تستتون اینجا مثلا قرار بگیرن، اینجا قرار بگیرن، اینجا قرار بگیرن، داده های کاملا متفاوت جدید، خیلی به هم میریزه مدلتون و عملکرد خوبی نخواهد داشت. خب خب مشخصه که ما دچار اورفیت شدیم. حالا اینجا میبینیم که درجه، حالا اون چون خط مرز تصمیممون خیلی پیچیده بوده، میبینیم که اون حالا معادلش هم خیلی پیچیده شده و حتی درجه 3 شده و کلی W داریم و از این حرف. خب حالا ما فهمیدیم که مشکل
اوورفیت داریم، یعنی دوچار مشکل اوورفیت میشیم توی مدل هامون، میخوایم ببینیم خب این اوورفیت رو چجوری میتونیم، که یکی از مشکلات ما هست، چجوری میتونیم این اوورفیت رو برطرف کنیم. خب یه موردی که وجود داره میگه که خب بیایم یه سری داده های ترین بیشتری جمع آوری کنیم. خب اگه این کار رو بکنیم، الان شما تصویر اول رو نگاه کنید، مدلمون کاملا اومده روی داده ها فیت شده، ولی خب این کار رو جوری انجام داده که اگه شما مثلا داده تست بسیار جدیدی رو مثلا وارد کنید، خب کاملا مدلتون به هم میریزه و عملکرد خوبی نخواهد داشت. ولی اگه تعداد داده هاتون بالا بود، یه تعداد داده بیشتری رو داشتید توی فاز ترین، خب زمانی که مدل میخواست بیاد روی داده هاتون ترین بشه، این بار دیگه یه جوری ترین میشد که عملکرد بهتری خواهد داشت و یه جورایی میشه گفت ما به گود فیت میرسیم. این علتش چیه؟ چون داده هامون بیشتر شده و مدل بهتر میتونه یاد بگیره. خب یه روش قضیه چیه؟ شما که نمیتونید، یه سری مواقع هست شما نمیتونید داده های ترین بیشتری داشته باشید، یا تا یه حدی میتونید این کار رو انجام بدید. خب بنابراین این بیشتر موقع زمانهایی، مخصوصا زمانهایی که شما با کمبود داده مواجه هستید، زیاد خوب، یعنی راه حل خوبی نیست، راه حل منطقی نیست. خب به خاطر همین بریم ببینیم راه حل های دیگه مون چیه. حالا اگه شما داده داشتید که خب مشکلی نداره، میتونید از روش اول استفاده کنید، یا میتونید تا یه مقداری سمپل جنریت کنید. خب بریم سراغ روش دوم، ببینیم اینجا چیکار می‌خوایم بکنیم. توی روش دوم میگه یه سری از فیچرها رو انتخاب کنیم. حالا از همه فیچرها استفاده نکنیم، یه سریاشون رو انتخاب کنیم که بریم فقط با اون فیچرها یادگیری رو انجام بدیم و دیگه دچار اوورفیت نشیم. خب اگه شما مثلا یه دیتا ستی داشته باشه که همون حالا دیتا ست قیمت خونه است، خب x1 تا x100 رو دارید. خب مثلا x1 تون سایزه، x2 تون تعداد بدروم هاست، اتاق خواب هاست، تا حالا یه x100 هم داریم که مثلا چیه؟ فاصله این خونه نسبت به نزدیکترین کافی شاپ. خب عجیبم هستی. و حالا قراره با این همه فیچر و ویژگی بیاید وایتون، پرایستون رو پیش بینی کنید. خب همین جوری هم نشون میدین، یعنی دارید میبینید که تعداد بیش از حدی از فیچرها نمیتونه به شما کمک کنه و خب قطعا وقتی این اتفاق میفته مدل شما اوورفیت میشه، چون انگار همه چیز رو داره حفظ میکنه. خب و حالا یکی از علتهای این اتفاق هم اینه که حالا اگه ما از همه ویژگی ها استفاده کنیم، ممکنه نمونه های کافی متناسب با اون تعداد فیچرها نداشته باشیم و این هم باعث اون اوورفیت بشه، مثل چیزی که بالا دیدیم. خب راحل چیه؟ همون که بیایم مثلا یه تعدادی از فیچرها رو انتخاب کنیم، مثلا از این 100 تا 3 تا ویژگی رو انتخاب کنیم، سایز و تعداد اتاق خوابها رو، سن خونه رو. خب که این خب احتمال رو میبره بالا که اون ویژگی‌های مفیدی هم که دارید حذف شه، مثلا این که طبقه چندمی تو قیمت خونه ممکنه خیلی تأثیر مثبت و مستقیمی بذاره. خب به خاطر همین خب اون داره الان مثلا اینجا هست میشه. خب این نمیتونه زیاد روش خوبی باشه، ولی خب این هم یکی از گام هاییه که ما توی پیاده سازی پروژه ها انجام میدیم دیگه. خیلی وقت ها نیاز داریم که یک سری از فیچرها رو فقط انتخاب کنیم یا فیچر سلکشن انجام بدیم. مورد سومی که میتونه کمک کنه به ما اینه که ما
بیایم تعداد اون WJ ها را W هامون بهتره بگیم، بیایم سایز اون پارامترهای W مون رو کاهش بدیم، ببینیم این چه اتفاق میفته. اگه این کار رو بکنیم چه اتفاق میفته؟ تصویر سمت چپ رو نگاه کنید، شما پرایس و سایز رو دارید و حالا مدلتون که اومده روی داده هاتون فیت شده، ولی خب اوورفیت رخ داده. نگاه کنید W هاتون رو، W1تون 28، W2تون 385، منفی 385، W3تون 39، W4تون منفی 174 و حالا این 100 هم بیتونه. خب نگاه کنید مقادیر W هاتون مقدار بالایی هن، عددهای بالایی هستن. خب ما اگه بیایم اینها رو کاهش بدیم، کوچیکشون کنیم، ببینیم چه اتفاق میفته. خب نگاه کنید اینجا من اومدم W ها رو کاهش دادم، مثلا 28 که ما رو W1 بوده اینجا شده 13، W2 یه اصلا عدد خیلی کوچیکی شده 2300، یا W3 نمیدونم شده مثلا 1.4 ضرب در 10 به توان منفی چمچه 5، آره یه همچین چیزی. نگاه کنیم W هامون اینجا خیلی کاهش پیدا کرده. خب و این کاهش W ها وزن ها باعث شده مدلی که ما روی داده هامون فیت میکنیم یه مدل بهتری بشه. اگه نگاه کنید اینجا تقریبا ما داریم به اون گود فیتمون نزدیک میشیم. و حالا اگه من یه داده جدیدی مثلا زمانی که اینجا مثلا ایجاد میکردم خیلی خطام زیاد میشد، ولی اگه من همین داده رو مثلا اینجا ایجاد کنم یه خطا کمی خواهم داشت توی حالا فاز تستم. خب نشون میده که ما با کاهش مقدار W ها میتونیم به یک مدل بهتری برسیم. خب این که ما اومدیم این W ها رو کاهش دادیم یه جورایی استفاده از رگولاریزیشنه. خب اون سومین روشی که ما داریم رگولاریزیشن در حقیقت، و حالا میخواییم ببینیم رگولاریزیشن چطور میتونه این کمک رو به ما بکنه، چطور میتونه. خب ما که قرار نیست دیمی بریم W هامون رو کاهش بدیم، ما قراره اگه کاری میکنیم هوشمندانه باشه. میخواییم ببینیم این کاهش W ها به صورت هوشمندانه چجوری با رگولاریزیشن انجام میشه. کلن رگولاریزیشن باعث کاهش خطا میشه تو مدل ما و میتونه هم underfit و هم overfit رو منع کنه، جلوگیری کنه ازشون. خب حالا چطور میتونه این کار رو بکنه؟ بریم ببینیم. خب میگه regularization کمک میکنه که ضرایب ما یا کوچیک بشن یا کلن حذف بشن. خب این حالا کوچیک و حذف کردن ضرایب یه جورایی، خب زمانی که حذف میشه اگه ما مثلا داشته باشیم W1 X1 مثلا به علاوه W2 به توان 2 مثلا، نه W2 به توان نمیرسه X2 به توان 2 الی آخر. خب اگر ما رگولاریزیشن انجام بدیم و این W2 مون صفر بشه، قبول دارید فیچر X2 تأثیرش اینجا صفر میشه؟ قبول دارید اینو؟ این خودش به منزله حذف X2ه و نگه داشتن X1. خب این یه جورایی میشه گفت همون حالا فیچر سلکشن رو هم داره برای ما به این صورت انجام میده. خب حالا بریم ببینیم دقیق تر داره چه اتفاقایی میفته اینجا. سمت چپ داریم همون مدل اوورفیتمون رو میبینیم. خب
که حالا بوده W1X، W2X2، W3X3، W4X4 و علاوه بی. این حالا اون مدلیه که فیت شده اینجا روی داده ها. گفته که ما اگر بیاییم حالا W3 و W4 رو خیلی کوچیک کنیم، نزدیک صفرشون کنیم، در حقیقت اومدیم خطامون رو مینیموم کردیم، کاهش دادیم، خطامون رو کاهش دادیم. حالا خطامون دیگه ما میدونیم چیه، MSE برای regression، که حالا فرمول MSE رو داریم میبینیم. میدونیم که این FWB هم همینیه که اینجاست. خب بریم بعد از اینکه حالا رگولاریزیشن رو انجام دادیم هم ببینیمش. خب چه اتفاق افتاده؟ W1X رو داریم، W2X2 رو داریم، W3X3 رو داریم، W4X4 و علاوه بر این. خب اینا رو ما قرار شد W رو ببریم سمت صفر، اینا هم یه عددهای کوچیک یا حتی صفری میشن دیگه، درسته؟ و در نهایت برای ما اون دوتا ترم اولی در نظر بگیرید. خب یه مثال هم این پایین داریم میبینیم. خب در نظر بگیرید که مثلا W مثلا X شما بوده 1000، X 3 بوده دیگه، درسته؟ اگه W 3 شما بشه 1000، یعنی یه عدد خیلی کوچیکی بشه نزدیک به صفر، شما 1 رو دارید در نهایت که زیاد تأثیر زیادی نداره. یا اگه مثلا W 4 به توان 2 تون رو 2000 قرار بدید، ضرب در اون X تون که 1000 هست بشه، یه عدد خیلی کوچیکی مثل 2 رو بهتون میده. خب برای شما اینجوری میتونید تأثیر W هاتون رو کم یا حتی صفر کنید و باعث شه حالا یه مدل خوبی داشته باشید، به good fit برسید. خب اینجا دارید همون حالا دیتا ستی میبینید که مربوط به قیمت خونه است و حالا 100 تا فیچر داره. نوتیشن ها رو دیگه بلدید. ما چون 100 تا فیچر داریم، 100 تا W داریم و یه دونه B هم داریم. خب Nمون که تعداد فیچر هامونه 100 و حالا تعداد سمپل هم که هر چقدر میتونه باشه. اینجا نگاه کنید، لاس فانکشن ما، کاست فانکشنمون، ارورمون، حالا هر چی اسمشو بذارید، جی دبلیو بی مون برابر با، خب یک بخش بر دو ام سیگما وای هات منهای وای، که حالا وای هاتمون میدونیم همون مدله. خب این که همون ام اس ای دیگه، تغییر خاصی اینجا نداشتیم، این همون ام اس ای به علاوه دو تا چیز دیگه شده. خب این اولی، این دومی. اولی چیه؟ لاندا بخش بر دو ام سیگما دبلیو جی به توان دو. حالا دومی هم هست، لاندا بخش بر دو ام بی به توان دو. خب اینا همینه دیگه، فقط یک بار واسه دبلیو انجام شده و یک بار برای بی. خب یعنی منظورم اینه که لاندا بخش بر دو امش برابره و حالا سیگما دبلیو به توان دو و حالا بی که یه دونه بیشتر نیست بیره تاونه. خب ممکنه فقط سیگما دبلیو رو ببینید. خب میدونید که زمانی که این اتفاق میفته، دبلیو صفر تو خود اون ماتریس دبلیو هاتون هست. خب هیچی دیگه. به این لامدا میگن پارامتر رگولاریزیشن. خب اینه لامدا، این کار رو میکنه. حالا چی کار میکنه؟ این با این دو ترمی که اینجا هست، خب میاد کاری میکنه که شما مجبور بشه دبلیو هاتون رو کاهش بدید. حالا میبینیم که چه اتفاقی میفته. فعلا فقط نوتیشن ها رو داریم میبینیم. خب دوباره اینجا دارید مدلتون رو میبینید که حالا اوورفیت شده و جیتون رو میبینید، قرار این جی رو مینیموم کنید، برمین قرار حالا این جی جدید رو دیگه تمام این عبارت رو مینیموم کنید.
خب ما دیگه حالا اینجا از نوشتن بی به صورت جدا صرف نظر کردیم، فقط دبلیو رو در نظر میگیریم. اگر بخوایم مقدار این دبلیو بی ها یا دبلیو رو خب به دست بیاریم چی کار باید بکنیم؟ تو حالت کلی وقتی مثلا لینیر رگرشن داشتیم چجوری دبلیو بی رو به دست می آوردیم؟ بگه یه نفر نگید ناراحت میشم با من. خب چجوری مقداره؟ به مشتق میگرفتیم چی میگفتیم؟ نه اسم اون روشی که انجام میدادیم چی بود؟ خب بهش میگفتیم گرادین کاهشی یا گرادین دیسنت. میومد چیکار میکرد؟ میومد اون ارورمون رو مینیمم میکرد. خب بریم اینجا از اون استفاده کنیم، میخوایم ارور رو مینیمم کنیم. فقط دیگه حواسمون باشه ارور اون ترم رگولاریزیشن رو هم داره اینجا. خب بریم گرادیان دیسنت رو روش پیاده سازی کنیم، دبلیو بی رو مقداردهی کنیم، قدر رگولاریزیشن رو بدونیم. ما زمانی که میخواستیم بیایم از گرادیان دیسنت برای به دست آوردن دبلیو بی استفاده کنیم، میگفتیم دبلیو بی رو در اصل داریم آپدیت میکنیم. دبلیو جدیدمون میشد دبلیو قبلیمون منهای آلفا تا حالا مشتق به جی دبلیو بی مون نسبت به W. و برای B هم همین کار رو میکرده، فقط مشتق به اون ارور رو نسبت به B میگرفتیم. خب شما این کارا رو میکنید، حالا دارید مشتق هم گرفتیم، میبینید چه اتفاق میفته. برای W میشه خب یک اموم سیگما Y هت منهای Y در X به علاوه لاندا اموم WJ. و برای B هم مثل همون حالت قبل قدیمش میشه، میشه یک اموم سیگما وای هت منهای وای. خب چرا حالا این اتفاق میفته؟ چون ما دیگه بی رو جدا در نظر نگرفتیم دیگه. خب حالا یعنی که زمانی هم که میریم از اون مشتق میگیریم نسبت به بی، خب اون ترم رگولاریزیشن همون تو مشتق صرف میشه. حالا ما اومدیم اینجا، من روش گرفتن مشتق رو هم حالا مراحلش رو نوشتم، زیاد کارش نداریم دیگه، بلدین مشتق بگیریم. بریم سراغ ادامه کارمون. خب ببینید اینجا رو W J ما، W نیو ما جدید ما میشه W J اولد ما قدیمی ما منهای آلفا تا حالا اون چیزی که بالا داشتیم اینجا قرار دادیم. خب اگر نگاه کنید ما یه قسمت داریم که WJ منهای، خب چون قرار آلفا ضرب در کل این بشه دیگه، خب منهای آلفا تا اون ترم رگولاریزیشن رو داریم و یه دونه منهای آلفا توی اون حالا مشتق قدیمی که همیشه هم داشتیمش توی لینیر ریگرشن ساده هم داشتیمش. حالا اون آپدیتی که همیشه انجام دادیم، اگر بیاین از WJ من فاکتور بگیرم، برام باقی مونه یک منهای آلفا تا گاما بخش بر N. خب بریم اینجا اینو یه مثالی ببینیم. اگه آلفا رو من یک صدم قرار بدم، خب گاما هم یک باشه و حالا مثلا تعداد نمونه ها سمپل ها 50 تا باشه، ببینم چه اتفاقی میفته. اگه آلفا رو ضرب در لاندا اموم کنم 2000 به ما میده. خب یعنی در اصل اگه بیام بذارمش تو این فرمول، خب یک منهای آلفا تا لاندا اموم میشه یک منهای اون حالا البته 2000 هم نیست دیگه، آره 2 ضرب در در توان منفی 4. خب به هم این عدد رو میده
و این عدد که الان دارمش ضرب در اون WJ میشه. متوجهید که داره چه اتفاقی میفته دیگه، WJ ما کوچیک‌تر میشه. آره آقای نائم کمک کردن، میگه میشه 2/10000. نمیدونم. خب این اتفاق وقتی میفته اون W J ما داره خب ضرب در یه عدد کوچیک‌تر از صفر میشه و خب کوچیک‌تر میشه. بنابراین ما اینجوری میتونیم تأثیر W ها رو کاهش بدیم. بریم با کلاسیفیکیشن هم همین کار رو بکنیم. داریم صرفا در مورد لاجستیک ریگرشن صحبت میکنیم. خب ما این اوورفیت رو دیده بودیم قبلا، تابش رو هم که داشتیم هیچ. میخواییم بریم جیش رو خطاش رو به دست بیاریم. کافیه که اون مراحلی که قبل داشتیم رو بیاریم. خب اگه بریم جایگذاری رو انجام بدیم، اون لاگ لاس مربوط به لاجستیک رگرشن رو بیاریم، به این فرموله میرسیم. خب و اگه بخوایم این جی دبلیو بی رو مینیمم کنیم، خب کاهشش بدیم، برسیم به اون حالا مینیممی که میخوایم. اگر نگاه کنید چون اینجا یه ترمی داریم که داره حالا WJ به توان 2 رو برامون داره، ما از اون سمت اگه بخوایم ارورمون کاهش پیدا کنه، قبول دارید که WJ رو باید کاهش بدیم؟ داره خب ارورمون جمع میشه با سیگمای WJ به توان 2 دیگه. قبول دارید باید اینو کاهش بدیم که حالا ارورمون کم بشه. واسه لاجستیک رگرشن همون مراحل گرادیان دیسنتی که بالا داشتیم و میریم اعمال میکنیم، فقط تفاوتش اینه که به جای اون مدل FWB مون دیگه الان سیگموید رو داریم. که چیه سیگموید؟ یک بخش برای یک بالای ای به توان منفی زد، که حالا زدمون اینجا WX بالای بیه، برای این ای به توان منفی WX بالای بی. خب همونطور WB رو هم اینجا آپدیت میکنیم. نه صرفا خب چون تکراری، من حالت مرور بهتون میگم، توی جلسات قبلی مفصل در موردشون صحبت کرد. خب حالا این ترم رگولاریزیشن ما متفاوت، بنابراین ما چند تا روش رگولاریزیشن داریم. اولین روشی که داریم به ریج معروفه، دومی اسمش هست لسو و سومی الاستیک نت. خب سه تا مدل مختلفی هستن که ما میتونیم توی رگولاریزیشن ازشون استفاده کنیم. ریج، حالا اول قبل از این که بریم ببینیم، اینو بگم که تفاوتشون توی اون ترم رگولاریزیشنشونه. به اون ترم رگولاریزیشن هم قبل از این که بریم تو ادامه بهش میگیم پنالتی یا خطا، چون خودش داشت اون ارور ما رو افزایش میداد دیگه. خب حالا تفاوت این ستا روش توی اون ترم رگولاریزیشنیه که ما از اون لحظه داشته میدیدیمش. اگر ریچ داشته باشیم، از L2 داریم استفاده میکنیم و حالا L2 ترم رگولاریزیشنش اینجوریه، سیگمای WJ به توان 2، چیزی که بالا دیدیم. خب برای لسو از قدر مطلق WJ استفاده میکنه. ریج داشت به توان 2 میرسوندش، لسو داره از قدر مطلقش استفاده میکنه. الاستیک نت میاد از ترکیبی از L1 و L2 استفاده میکنه. بنابراین شما احتمالاً شنیدید که پنالتی L1 L2 خب این همونه. خب
فقط یه نکته این که بگم، اون گامایی که حالا داریم میبینیم به آلفا هم معروف. خب بریم اینجا ببینیم داره چه اتفاق میفته. ما اول میخواییم بریم سراغ regularization ریج. خب ببینیم چه اتفاق میفته. میگه که ریج یه کاری که میکنه باعث میشه که تقریبا همه ی ذرایب ما کوچیک‌تر بشن نسبت به قبل، کوچیک بشن. خب فرمولش هم اینجوریه، لاس فانکشنمون، حالا این یک امومو در نظر نگرفته، خب فقط بدون اون نوشتاده، شما باید در نظر بگیرید در کل دیگه، سیگما وای هت منهای وای به توان دو به علاوه لاندا تا سیگما دبلیو جی به توان دو هست، خب که مشخصه دیگه از اون لحظه در موردش صحبت کرد. اگه آلفامون صفر بشه، یعنی همون گامایی که اینجا داریم، چه اتفاقی میفته؟ اینجا دیگه انگار این ترممون بی تأثیره دیگه، چون داره صفر ضرب میشه در اون سیگما دبلیو جی به توان دو. در اصل انگار ما دیگه ریج رو نداریم. خب و اگر بی نهایت بشه، منظورش اینه یه عدد خیلی بزرگی در نظرش بگیریم، همه ذرایب یعنی همون دبلیو های ما کوچیک و نزدیک به صفر میشن. خب این اتفاقیه که میفته. این انتخاب مقدار حالا لامدا یا آلفا خیلی مهمه و اینه که تفاوت یک حالا دیتا ساینتیست حرفه‌ای رو نشون میده. یه دیتا ساینتیست حرفه‌ای کسیه که میتونه هایپر پارامترها رو خوب مقدار دهی کنه توی مدلش. و خب از اونجایی که این آلفا همون هایپر پارامتر ما هست، مهمه که شما خوب مقدار دهیش کنید. خب حالا یه بررسی کلی هم کردیم، گفتیم که اگه آلفامون خیلی عدد بزرگی بشه، بایاسمون میره بالا، واریانسمون میاد پایین. خب چه اتفاقی میفته؟ بایاس بالا داریم، واریانس پایین، دچار آندرفیتینگ میشیم. خب و اگه آلفامون یه عدد خیلی کوچیک صفری باشه چه اتفاقی میفته؟ خب همون آشو هم کاسه قبلی میشه. خب بایاسمون کاهش پیدا میکنه، لو بایاس داریم، و واریانسمون افزایش پیدا میکنه یا های واریانس داریم، دچار اوورفیت میشیم. خب این از این. اگه برید این کار رو توی مدلتون انجام بدید و نتایج رو دریافت کنید، دقیقا این اتفاق رخ میده. خب بریم در مورد لسو هم صحبت کنیم. قبل از این من بپرسم سوال ندارید؟ اگه سوال دارید بچه حتما بپرسید. خب خیلی هم عالی، ممنون که سوالاتتون رو میپرسید. خب گفته لسو کاری که میکنه ذرایب رو کوچیک میکنه، ولی اینجوری نیست که مثلا صفرشون کنه، برخی از ذرایب رو به صفر میرسونه، همه یه ذرایب رو صفر نمیکنه. بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. لاس فانکشنمون ترم رگولاریزیشنش آلفا یا حالا لامدا ضرب در سیگما قدر مطلق دبلیو جی. اگر این لامدا یا حالا آلفامون صفر بشه، هیچ وزنی حذف نمیشه، همه وزنهام رو خواهیم داشت. خب و اگه بی نهایت بشه، تمام وزنها رو حذف میکنه. برای شما باید یه عدد خوبی به این لامدا انتخاب کنید که تأثیر خوبی رو داشته باشه. الاستیک نت ترکیبی از L1 L2 رو داره. خب بریم ببینیم اینجا چه اتفاقی میفته. لاس فانکشن ما خب
MSE رو که همیشه داریم هست MSE و علاوه حالا ترم های L1 و L2 خب ترم های رگولاریزیشن. خب L2 رو داره دقیقا همون چیزی که داریم میبینیم، فقط یه ضریب هم داره. ضریبش هست یک منهای لامدا ضرب در آلفا تقسیم بر دو، یه هایپر پارامتر دیگه هم به اسم آلفا کنار لامدا اضافه شد. خب به علاوه یه لامدا تا حالا ضرب در آلفا قدر مطلق WJ هاتون که اون هم ترم L1تونه. خب میبینید اینجا هم ضریبش تغییر کرد. این به شما ترکیب هر دوتا یعنی هم L1 و هم L2 رو میده. خب میگه که اگه L1تون یک باشه انگار لسو دارید، حالا این میگه L1 ریتتون. خب توی کد نویسی اینو میبینید. خب اگه این یک باشه شما دارید از لسو استفاده میکنید، اگه صفر باشه شما دارید از ریج استفاده میکنید. این حالا اون بخش تنظیم پارامتر توی کد نویسیتونه. خب بریم یه مثال عددی ببینیم که حالا همه اینها یه جورایی شهودی هم براتون جا میفته، البته امیدوارم که این اتفاق بیفته. خب ما یه سری داده ساده داریم مثل همیشه. Xمون هست 1, 2, 3 و Yمون هست 2, 3, 5. خب ما میدونیم مدلمون رگرشنه، بنابراین Y هتمون هست WX به علاوه B. خب لاس فانکشنمون هم MSEه که ما میدونیم MSE به برابر با ها 1mm، حالا 1, 2mm فرقی هم نداره، هر دو مورد رو میبینید. در اصل زمانی که از سایکیت لرن استفاده میکنید این دوه رو ندارید. خب اینا هم نکته یه دیگه بدونید. میشه 1mm سیگما وای منهای وای هت به توانتون. یه زمانی هم هست که لاس فانکشنتون با رگولاریزیشن، رگولاریزیشن و MSE با همن که میشه MSE به علاوه اون ترم رگولاریزیشنتون. خب الان از کدوم استفاده کردیم؟ از L1 یا L2؟ یه نفر بگه. حالا که سوال نداشتید من سوال بپرسم. خب نمیخواید بگید؟ از L2 دارید استفاده میکنید. خب تمام دو هم هست، اینجوری هم میتونید نگهش دارید تو ذهنتون. WJ به توان 2. خب بعد اومده گفته حالا W ما 1.5، بیمون نیمه، لاندامون هم 1/10. بریم ببینیم یک بار میخواییم با MSE جلو بریم، یک بار میخواییم با regularization و MSE با هم دیگه، یعنی اون ترم regularization رو اضافه کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب ما وای هت رو میخواییم واسه همه حساب کنیم. وای هتمون WX به علاوه B. اول وای هت 1 رو حساب میکنیم، 2 میشه، یعنی W1.5 ضرب در X1مون 1 به علاوه B که نیمه میشه 1.5 به علاوه نیم 2. W2 رو هم به همین شیوه به دست میاریم میشه 3.5. W3مون رو هم اگه به دست بیاریم میشه 5. خب این از این. حالا میریم MSE رو به دست میاریم. میدونیم MSE مون هست 1mm سیگما وای منهای وای هت به توان 2. اگه این رو به دست بیاریم جایگذاری کنیم عددامون رو، چون دیگه بلدی من تکرارش نمی‌کنم. تو جلسات قبلی چندین بار اینو محاسبه کردیم. میشه 83,000 جواب دادم. خب حالا اگه بیایم MSE رو با ترم رگولاریزیشن به دست بیاریم چه اتفاقی میفته؟ اون 83,000 که MSE اونه هیچ، فقط قراره لاندا W2 رو محاسبه کنیم. لاندامون 1/10 ضرب در W1.5 به توان 2 میشه. در نهایت جمعش کنیم با
MSI اون میشه 308,000. خب چه اتفاق افتاد؟ ارور ما افزایش پیدا کرد. خب اگه نگاه کنیم ارور رو میدونه افزایش پیدا میکنه. برای این حالا اینکه MSI رو کاهش بدیم باید چیکار کنیم؟ یعنی خب الان این چه فایده‌ای داشت این کاری که ما کردیم؟ میگه که اگه W رو کاهش بدیم، خب مشخص MSI مون کاهش پیدا میکنه. من اگه مثلا W رو اینجا 0.2 میذاشتم میدونیم که خب یه مقدار کمتری میشد. خب اگه منفی 0.2 میذاشتم، البته منفی 0.2 اینجا تأثیری نداره چون سیگما W J به توان تو. به هر حال اگه عدد کمتری میذاشتم، خب هم چون حالا به دست آوردن MSI تأثیر میذاشت، هم اینجا و خب باعث میشد که این کاهش WMSI مون رو هم کاهش بده. خب اگه این اتفاق بیفته، خب ما دیگه با روندی که از اول تا الان طی کردیم میدونیم که این باعث میشه که اوورفیت یا بیش برازش برطرف شه. خب در کل رگولاریزیشن سعی میکنه یه تعادلی ایجاد کنه بین فیت ویل یا گود فیت و اون حالا پارامترها یا دبلیو های ما، و سعی میکنه که اون جنرالیزیشن رو حفظ کنه. جنرالیزیشن چه زمانی بود؟ زمانی که مدل قرار بود داده های دیده نشده، داده های جدیدی رو ببینه. خب این از ما در مورد خب تا اینجا همه چی اوکی بود دوستان؟ با من هستید؟ خب خیلی هم عالی. بریم سراغ این که ما تا الان پارامترها رو که مدل خودش ست میکرد و همه چی گل و گل گل بود، واسه هایپر پارامترها ما میتونیم با استفاده از یک سری از روش ها کاری کنیم که حالا هایپر پارامترهامون رو هم بتونیم مقدارده ای کنیم و همیشه اینجوری نباشه که صرفاً بخوایم به تجربه خودمون تکیه کنیم. خب ببینیم چجوری هایپر پارامترهامون رو میتونیم مقدارده ای کنیم. مثلا یه هایپر پارامتری که اینجا داریم اون آلفا، لامدا، چیزهای این شکلی ما هست. برای این کار ما میتونیم از یک روشی به اسم کراس ولیدیشن استفاده کنیم. خب بهش کافولد هم میگن. به این کراس ولیدیشن کافولد هم میگن. ببینیم چه اتفاقی میفته. تو حالت عادی که ما داده هامون رو داشتیم میومدیم چیکار میکردیم؟ مثلا اینجا خب 60% داده ها رو اومده ترین در نظر گرفته و حالا 40%شون رو تست. ما این کار رو نمی کنیم. ما مثلا 80-20 و اینجا داریم این رو می کنیم. خب اینجا الان اومده 60% از داده ها رو واسه ترین برداشته و 20% واسه تست و 40% واسه تست. تا حالا ما همین کار رو می کردیم. خب روند حالت یادگیریمون و حالا تست رو برای ایوالویت کردن و مدل استفاده میکردیم و تمام. ولی خب ما میخوایم با یه روش دیگه آشنا بشیم به اسم کافولد، چیزی که تا حالا انجامش نمیدادیم. توی کافولد ما به جایی که داده هامون رو صرفا بیایم به دو بخش ترین و تست تقسیم کنیم، میایم به کا بخش تقسیمشون میکنیم. خب حالا اون کا هر عددی باشه و همون تعداد. مثلا اگه 5 فولد رو بخوایم ببریم جلو، میایم داده هامون رو به 5 قسمت تقسیم میکنیم. خب دارید میبینید اگر این داده های شما باشه میرید به کا تا بسته تقسیمشون میکنید، به کا تا بخش تقسیمشون. در نظر بگیرید که کار شما برابر با 7. خب
بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب نگاه کنید، و حالا یه چیز دیگه هم که اینجا مقدار دهی شده، کراس ولیدیشن شما دوه. حالا دوباره این اتفاق میفته. خب بریم ببینیم چی میشه. نگاه کنید، اومدیم داده هامون رو به 7 تا بخش تقسیم کردیم. خب تمام حالا اون داده هایی که داریم رو داریم میبینیم، 6 تاشون رو برای ترین استفاده میکنیم، 1ش رو برای تست. حالا توی مرحله بعدی، بار دومی که داره مثلا این اتفاق میفته، خب ما همچنان اون 7 تا بخش رو داریم، ولی این بار یه قسمت دیگه از داده هامون رو، مثلا بخش 6 رو برای تست برمیداریم و بقیه رو برای ترین. خب هر دفعه این کار رو میکنیم، به هر حال با قسمت ترین مدلمون رو ترین میکنیم و با تست ایوالویت میکنیم و یه حالا اروری دارید. خب زمانی که میخواید یه حالا مراحل شما تموم شد، نتایج رو توی خروجی داشته باشید، شما میاید میانگین ارورها رو گزارش میکنید. خب حالا این چه ربطی داشت به اون مسئله انتخاب آلفا؟ خب شما میتونید هر باری که دارید این کار رو میکنید، خب بیاید مثلا خب آلفاتون رو مقدار دهی کنید، بگید یک بار مثلا 10 باشه، 1 بار 100، و بیاید مدل رو 1 بار با 10 اجرا کنید با آلفای 10 و 1 بار با آلفای 100 و نتایج رو ببینید، ببینید برای کدوم آلفا داره نتیجه بهتری رو به شما میده و حالا توی در نهایت زمانی که میخواید بهترین مدلی که دارید رو ارائه بدید از اون هایپر پارامتر استفاده کنید. خب این از این. بریم یکم با ریس جزئیات بیشتر هم ببینیمش. قبل از اون گفتید بله در هر صورت انتخاب کردن اینها به صورت رنگ. خب در نظر بگیرید که حالا این همونه دیگه، ما بالا در موردش صحبت کردیم، اومده همون مراحل که ما بالا داشتیم رو جلو رفته، فقط این دفعه گفته که ما داریم حالا یک قسمت از داده ها رو جدا میکنی. خب اگه بخوایم حالا ولیدیشن و تست رو جدا از همدیگه انجام بدیم، یک قسمت از داده ها رو اومده جدا کرده که کلن هیچ وقت توی روندی که داریم مدل نمیبینتش، بهش گفته این داده داده یه تست من هست. خب و بقیه رو اومده دیگه مثل قبل که بالا داشتیم میدیدیم ازشون استفاده کرده. خب نزدیم بریم با جزئیات بیشتر ببینیمش. در نظر بگیرید یک سری داده دارید، مثلا 5 تا داده دارید، ایکس همون از 1 تا 5، حالا بایامون 2, 4, 6, 8 و 10. خب نگاه کنید، من اومدم داده ها رو به 5 قسمت، به 5 تا فولد تقسیم کردم. چه اتفاق افتاده؟ توی مرحله اول اومده بسته اول رو تست در نظر گرفته. خب ما 5 تا داده هم بیشتر نداریم دیگه، گفته که مثلا تستمون داداش میشه ایکسش میشه 1، وایش میشه 2، و حالا اون حالا بخش های دیگه 2, 3, 4 و 5 رو نگاه کنید، اونها شده ترین من، و حالا ایکسمون 2, 3, 4 و 5 شده، وایمون 4, 6, 8 و 10 شده. خب این ادامه پیدا میکنه، بار دوم میاد دومی رو تست میگیره، بقیه رو ترین میگیره.
خب هر دفعه هم یه MSE به شما میده. بار سوم میاد سومی رو تست در نظر میگیره، بقیه رو ترین. بار چهارم چهارمی رو تست در نظر میگیره، بقیه رو ترین. و بار پنجم هم نگاه کنید، پنجمی رو تست در نظر گرفته و بقیه رو ترین. خب گفتیم دیگه در نهایت هم میاد، البته یک امام نیست دیگه، ما اینو میتونیم، میاد میانگینه. حالا این امی که اینجاست تعداد اون بارهایی که این اتفاق افتاده. خب میاد میانگین میگیره بین خطاها و خطای نهاییتون رو بهتون میده. خب این از این. حالا میریم اجرا میکنیم تمام اینها رو و شما متوجه حالا اتفاقی که داره رخ میده میشید. خب یه الان حدودا 15 دقیقه ایم، یه 5 دقیقه استراحت کنیم، 20 دقیقه برگردیم. خوبه؟ که بریم دیگه سراغ کد نویسیش. کد نویسیش هم یه چیز کوتاهیه، با هم دیگه زود جلو میبریمش. خیلی هم عالی. برید بیاید 20 دقیقه بیاید.